السلام علیکم دوستا، صبح بخیر. امیدوارم انشاءالله که امروز هم یک صبح بسیار موفق قد برکت در روزیشم انشاءالله ایرا سپری کنین. ما امروز یک قصه بسیار عبرت انگیز را برایشم نقل منم و خودانشم توقین که منیزو چی عبرت بعضی گپای دیگر هم منیش شما توقین در منطقه نورپور تل خوشاب پنجاب امی قصه شده. از او پیش ما یکو 43 سال پیش که در یونیورسیتی او زمان ما میخواندم بی اس چیز مکدم خوال زیاد نرفته که او سند را چیز مگه بی اس سی هانرز مکدم. بی اس سی هانرزی تر بود که 3 سال بی ایس سی هانرز مکدی، باز 1 سال بعد برای ماستر دیگه قید که بی ای منی یا بی ایس سی منی 2 سال ماستر منی، لیکن چونکه مو بی ایس سی هانرز مکدی او 3 سال از بعد ماستر شم برای 1 سال بود دیگه. مو دیاد منم که سال 1982 بود یا 83 بود. ضیاءالحق که است اسلامیات را تا صنف 14 تا گریجویشن را اسلامیات را واجب قرار داد. هر کس که د اسلامیات فیل مشود ناکام مومن بزود تمام مضمون خو ناکام مومن و ناکام میکشید. خوب جنجالا زیاد بود. یک بچه از مکران بود، الیاس، بسیار لایق بچه بود، قد از مو کلاس فیلو بود، البته تنها د فیزیکس کلاس فیلو بود. او خود از او فیزیکس میخوان پسان رفته بود پنجگور. ما گفت که استاد فیزیکس جور شده بود در کالج. این بسیار آدمی احساساتی جذباتی بود. وقتی که ضیاءالحق مضمون دینیات یا اسلامیات را لازمی قرار داد، باز یک پروفیسر داشتیم و شاهین نام مکمل شد زیاد برفته، ای آمد برای خواندو، باز ای الیاس که است جنجال کرد. گفت ما اسلامیات نه خود من میخوانم نه در بلوچستان کس را میلم که اسلامیات بخوانه. خود چون که خب بلوچستان باز او زمان بی اس او بود، تنظیمای استودنت ها تمام شد تقریبا سرزور بود. از مو اچ اس اف هم بسیار سرزور بود. دینی کس قدمو د یونیورسیتی جنگ منگ نمیتونست یا سن مچپ توق نمیتونست دیگه. از الیاس مردم ترس خورد. شاهین صاحب هم که استاد اسلامیات یا دینیات بود، ای هم ترس خورد، بازی کلاس را ایلا کرد دیگه. یا روز میمد الیاس مخالفت میکرد، مو نمیلی اینجی. باز او بسیار گبای سخت میگفت که برای از مو که مو بلی قرآن و بلی پیغمبر عقیده داری، برای از مو بسیار سخت تیر میشد. هیچ کس در مقابله شایسته نمیشد. لیکن ما سید اصغر خدا رحمت کنه بچی آقای غزنوی و مظفر خدا بیامرزه مظفر الیاسا، مو عرصه قد کس جنگ نمو کدی. سید اصغر بسیار باڈی جسامت بسیار کٹا داشتد. خلاصه اکت مکت گای مکدی که کس مور بفهم مردم که دازره گو دیست دو کاری آسونی ہے نا. بس مو کس قد کس جنگ نمو کدی. پورا یونیورسیٹی از مو مور احترام مکد. مو چون شریف آدم آبدی، نه دخترو رازاب مکدی، نه چرس مکشیدی، نه تا سیگریٹ نمکشیدی دیگه. مردم ها مور بسیار احترام مکد. تمامی کلاس خصوصا دخترو آماد پیش از مو ده یک مخصوص جای بلوچستان یونیورسیتی بسیار کٹای درخت کلو داره. مو ده یک مخصوص جای همیشه میشیشتی من کل خو نقل مکدی فکایی مگفتی عرصه مو بسیار کٹا خنده مکدی. مردم ها اگر ایگو کس درمو کار میداشت گوش میگرفت که خندای کٹا از کجا میاد. بازمو دور بقید جنگل لی بود دیگه، درخت آغاز بس که قدر بود یونیورسیتی عالم شاید هم تر باشه دیگه. مردم بز مورم زو خنده مو گوش کده من میامد مورا پیدا مکد. بزمی دختروی کلاس که است خوب دخترو بود، لایق دخترو بود. اینا آمادک پیش از مو خواهش کدک که مو قد الیاس گب بزنی که سال از مو زایم شا، اگر مو نخانی از مو باز امتحان میگره، مو بخانی نخانی از مو امتحان میگره. مو قد الیاس
گپ دی کی بیلم کلاس اسلامیات شروع شنا زود الیاس که است تنها زوری زیاولق را نداره زوری حکومت را نداره ما از پیش د کلاس از مو یک بچه اکبر نام داشتک ملا بدک بلوچ بدک او هم قد الیاس کلاس فیلو بدک د فیزیکس مو خودمون زمین شناسی میخواندیم جیولوژی اگر ما رغوانم کد شاید ما ایتیم یک زمین شناس بودم جیولوژیست بودم سالهای آخر ما بود دیگه خلاصه د زندگی انسان رضا رضا قصه ها میزنه بالکل دنیا را بدلیمونه آینده را سرنوشت را بدلیمونه از خاطر بابا مزاری مگو بری سرنوشت خو باید اساس باشه نه مو که هیچ اساسیتش نداره د بری سرنوشت خو قطعا چورتش نمیزنی بخر بزن خاوکو بس دمزی مبتلاش دی دیگه متاسفانه نه اکبر ما اول اکبر را کوی کردم پیش از اینکه خدی الیاس کم دیم اکبر را کوی کردم گفتم اکبر هان نزدیکای مای روزه شده بود از بسیار جایا چون که دوستای سنی مو تراویح میخوانن د مای روزه بس ای حافظ قرآن بود اکبر بس از مختلف مساجد از مختلف دهاتا و شهرها بلدیزی آفر میمد پیشکش میمد که د مسجد از مو مای روزه تو بیا امتر که مای محرم از مو ملایون اخرمنا برای داشا عمر 5 لک بدی داشا عمر 10 لک بدی داشا عمر 1 لک بدی مطلب امتر اینا د مای روزه ملایون سنی نخرمنا دیگه مردم میمدک یا فرق مگفتک جور نمیمدک خلاصه ای کلوم خاص هر چقدر رقم بودک دیگه دمی روزه ما ایر کوی کدم ماکتم که تو بیا د فلانی جای موششتی تای درختا مونجی کی گو کسو کوی مکدی ور ختم شد مگتی ازرگو دیستی زدور داره نه خو ما گفتم تو ملای موتر تو کار داره زواله امزی و خیال شمات کی ای دباره ازوبات خیال کد کی چیزه دباره تراویح از ما گو سوال جواب منه او بار گفت که الا کی ما قدر دمی چیزا ماکتم نه تو خالی بیا مو در تو دیگه کار داره بزما د تای درختا ماکتم تو کو اکبر صاحب تو حافظ قرآنی الیاس که است درونه میله که کلاس اسلامیات شروع شنه دخترو ورخطایا این دخترو هم ششته اینا مگه اگر مو نخانی هم آخر سال از مو امتحان میگره دیگه تو مهربانی کده خدی الیاس بشی تو حافظ قرآنی تو از بسم الله تا او الناس را برادر جان عزیز قرآن را خبر داره حفظ داره قدی الیاس کم دلیل بگی الیاس را قناعت بدی که الیاس اجازت بده که مو اسلامیات بخوانیم اکبر رنگ منگ ازی پریدک گفت ما خالی قرآن را حفظ دارم حتی یک آیت را هم معنایشی بلد نیم این قصه را تا همزین منم از منی ازی خودون شم یاد بگیرن یہ تکرار نم اکبر ملا اکبر گفت که ما خالی قرآن را حفظ کدوم ما علم ندارم که خدی وکس درباره اسلام بحث کنم قرآن مکمل حفظ دارم معنایشی از یک آیت رم خبر ندارم اینا لمایم طرف از قصه که د نورپور تل د منطقه خوشاب نم تانا کهروڑه کی کروڑه اینجی یک بچه حاشیره حافظ قرآن ای بچه بابی زی کشتم شه بابیش هم که است د پیشی د اصطلاح پاکستانی اگه بگم محرره منشیه د پیشی جج پیش قاضی د سیشن کورٹ اور تمام دنیا رمیشناسا پولیسا کو تمام رمیشناسا وکیلات تمام رمیشناسا عام مردمہ میں رمیشناسا ای آدم یا خو از خاطر جج شهرت دارد چون که هر کس کارش بند ممنه پیش قاضی د عدالت د محکمه نه د دادستان د یا د دادگاه بس ای آدم منشی قاضی کاری هر کس دزی بند ممنه دیگه ایر تمام دنیا میشناسه ای که است بعد از ای که از دفتر چھٹی مشاز کار دولت ای کاروباری بز مزرا هم منه دیگه بز میخره سودا را در این زمان پاکستان خطر کرانی تا که دوسری کار نکنی خرج خانه پورا نمشه دیگه اینمی آدم که است یک روز یک آدم مینگر نکی گو سری بیگا طریق مشه گو چیز پرتوا و آدم که نزدیک زی مایا بابا ای چی بلا اینجا پرتوا مای توق نکی جسد انسانه
که توق نه او یه خو آدم شناخته تمام دنیا رو میشناسه. ای منشی قاضی دیگه فوری مایا بیرار زیر خبر نه. بیرار شم که تا آدم دیگه خاندانی بسیار تعلیم یافته یا بس بیرار شی فورا مایا توق منه که اوه یه رو کشته. خو یه رو میگره مبرا داغیل تمام دنیا خبر میشه. یه رو غسل مسلمی ده قبرستان مبرا بس بچه ازی کستا حاشر نام داره. حاشر حافظ قرآن مرتکز نگاهی اقتصاد زندگیش خوبه. صبح دفتر تنخواه دفتر میگره و دفتر پاکستان شما خبر دارین پیسه بسیار پیرایمو یا پیسه رشوت و پیسه که دنامی چای دنامی شیرنی داده میشه. پیش قاضی هزارها آدم کارش بنده دیگه. ای آدم روزگارش بسیار خوبه. بازی ایتر شنیده بوده از قراری که میتر که از ما و شما نمیگی که کم ذره گریه کردی بس ده بیشت موریم. از اینا هم همیتر مختلف ملاحظه اینا را بسیار گواهی جی مختلف گواه گفته اینا مگه دار خانه که یک دنه حافظ قرآن بودک او پورا خاندان ده بیشت موره. بس بابی زی بیچاره از خاطر زی که یار گفته ما خو بیزم ده یک دنه او تر جای کار منم تمام روز رشوت مخروم بیا بچه خو حافظ قرآن جوړ کنی که این پورا خاندان مو ده بیشت موره. بزی بله بچه خو بسیار زیاد خواری منه بچهش بسیار قابلم بوده. پورا عقل میشناسه. ده هر فاتحه ده هر محفل پیدایش پیغمبر و ده هر مسائل مذهبی ای بچه اونجا مایا قرآن مران تلاوت منه دیگه. کلی مردمای را ده باعث یک بچه بسیار عاجز بچه بسیار شریف و بچه بسیار دیندار ایر میشناسه دیگه. ای آدم که است مگه که ما خود ما آتی خوره نماز جنازهش میخوانم دیگه. ملایو مگه ٹھیک ہے دیگه خود تو حافظ قرآن هست دیگه مردم تو رو میشناسه آدم بسیار شریف هم است بیا نماز جنازه آتی خود تو ای بسیار بوغا میزنه دبلی جنازه آتی خود بسیار قدر گیری من مردم آیر بغل نه تسلی میده. مزی کستا دفن مفن کیموش یک گنٹه دو گنٹه بعد بزی پولیس رو تلفن نه که قاتل آتیم را گرفتین یا نه گرفتین. مزی پولیس والا مگه میگری بس کم پاس بسا زنگ میزنه کم پاس بسا زنگ میزنه. آخر پولیس مگه تو اگه باور نی بیا قدزمو قتی بوری بیا بوری تمام مو بگردی یک جای خب بی پولیس ایرا قطن جگه خو میشندنه باز امو جایی که جنازه آتیزی پورتاو بدازو که کم پیشتر یک دنه دکانی بقاله یک دکانی پرچون مو پرچون مگه دیگه امی هم بوده. بس بلیزی پولیس متوجه میشه که کیمرا لگیده دوربین لگیده. باز یی کستا یا شما کامرا مگه نه کامرا لگیده. بازی بلی پولیسا تو مخرم کیمره زیرا خدادی جور بخیرین ری بس بچه مگه کجا ماره مگه مو فلانی صاحب کی کشته نشده یعنی آته عاشر کی کشته شده بود مگه مو بلدیزو درو تحقیقات منی و مگه همزو کشتوش دون چه 5 دقیقه پیش امی بچه قد آته خورم زنجی تیر شد ونه پس پشت موتورسایکل زی آتش شده بود. بازی پولیس والا که ازی پرسانه که 5 دقیقه پیش تو آتی خدا کجا برده. بازی دیگه همینجی کم ذره گنگورا منه دیگه گبرایی سنو سن مبرا. باز پولیس کست ازو مو د پاکستان فوٹیج مگی امو عکس از منه کیمرا کی ویڈیو جوړ مو ویډیو رزګی رزی میکر توغ منه کی بچا آتی خورا د پاسی موتورسایکل خوشنده پیش کی مورا. بازی آتی خورا می ته تفنگچه بور که د پاس پشت میزنه خودشم تام اپرا توازن چه از بین مورا دیسبالانس میشه نه خودشم تام اپرا سر موتورسایکل آتیشم آتی خورم که قد مرمی قد تفنگچه میزنه آتیشم تام اپرا بس کالا مالا ازی پرس خون میشه پرس خاک میشه. بازی دور یک جای پیش دوستای خماره بازو دوستای چی کسته ای مگه نه ما پیش دوستای خورفتم آتی منجی تاش نبود. بس مور از دوستایش پرسانه دوستایش مگه کما تمام کالاش پرس خون بود پرخاگم بودک. بس پولیس دوباره ایرما کم میگره که او کالا او مگه او قیت اینی رنگا کالا پوشته بود. پولیس مگه مو کالای که تو قیت پوشته بودی او دا کجایه بیا اوری بیدی زیت منا جنجال منا پولیس از گیری زی کالار برآمد منا بس کالار توغنک پیام پرخاگ هم پرخونه بس معلوم میشه که خلاصه پولیس دیگه یک بلو کارار بلد خودن شو خبر تا گاب رزدان دم بور کنه. بس یہ اعتراف من کیا ناتی خورا ما خودم کشتم حافظ قرآن مگه آتی خود چرا کشته مگه ما بلی یک بچه عاشق بودم سجاد نام داره مشهور در نام سجو گفت ما بلیزو عاشق بودم آتی ما که استمار گفت بچه تو حافظ قرآنی ای کارای قوم لوت تو تمام روز سجاد در کجا مبری
تو خدزو توبال نشو کی بسیار بد کارا مو ابروی از مو مورا ابروی خوتم مورا تو حافظ قرآن مگا یہ سجو رمگا سجاد رمگا کی یارا تیما کس نمر منی منا کہ ما خدستو توبال نشنم چکارم نے چون بچے پیسے دارم بدا بدا پیسہ میسم ساری سجاد خرچ مکد سجاد و شرز مو شار مرزویشم عادت چی بدا لیوات می دادا بدا نا بزی سجاد مگا و یاری خار اسوی مگا چی اتنا تو فنکشن دیستی حاشر می دا دیستی حافظ قرآن را مگا دے آتے قرآن بین ببر ای حافظ قرآن انمی آدم کہ قرآن حفظ کدا مکمل سی پارا از برای خدا نا اینی دا گفتی امزو بچا سجاد کی بلیش عاشق بدا دا گفتی ازو ای آدم آتے خورم مکشا اینال توقین کی ما یک لفظ را ہمیشہ گفته بودم بس دوستا مگه دور دراز نشنه ما دو کوشش نم که دور دراز نشنه گفته بودم که یک لفظ است که ما در جورنالیزم خواندم در جرنالیزم در صحافت خواندم و این لفظ در نفسیات در روانشناسی هم استفاده میشه کاگنیتیو دیسوننس یعنی علم و عمل کی بین خود تضاد داشته باشه او را کاگنیتیو دیسوننس میگه باور قد عمل کی تضاد داشته باشه او را کاگنیتیو دیسوننس میگه مثلا خداوند عالم قوم لوط را مثال چه دادم مگار کسی کارار کد ما پورا نسل زور تباه منم بعضم یک آدم حافظ قرآن دبلیش عمل منه خداوند عالم دا قرآن مگه قولو للناس حسنا قد مردم به طریق احسن گپ بزن ای خداوند عالم تاکید کده یا گپ کی دا قرآن آمد دیگه جای انکار نیه باید آدم بلیش عمل کنه لیکن مو درو کوشش منی مو خلاف یزی گپ درو گپ مگی مو خلافی آیت قرآن عمل منی بس کوشش منی بعضم کوشش منی کہ اورا کوشش کنی کی توجیه کنی کی ما چر دو زدوم با اندگای نالی گز کن قوما تشکر سلامت بشین